امروز میخوایم راجع به پرونده یکی از معروف‌ترین قاتلای سریالی دنیا با هم حرف بزنیم. پس خودتون رو آماده کنید که قراره کلی شوکه بشید. به کانال دارکنس تیوی خوش اومدین. امروز میخوایم 0 تا 100 پرونده ادموند کمپر رو مورد بررسی قرار بدیم. من حسینم و سعی میکنم توی هفته 2 تا پرونده واقعی رو با تمام جزئیات براتون بازگو کنم. پس اگر به این ژانر علاقه داری منو سابسکرایب کن که بزرگترین حمایت رو از من میکنی. ممنون. ادموند کمپر که قراره توی طول ویدیو من صداش کنم توی 18 دسامبر 1948 توی کالیفرنیا به دنیا اومد. اون فرزند دوم از 3 تا فرزند خانواده است. 2 تا خواهر دیگه هم داشت که یکیش ازش بزرگتر بودن و یکیش هم کوچیک‌تر. پدر اد یه جانباز جنگ جهانی دوم بود و مادرش هم کلارنل یه خونه‌دار. پدر و مادر اد اصلا از زندگی مشترکشون راضی نبودن. اونا همیشه میگفتن که ما اصلا عاشق همدیگه نیستیم. برای مثال پدرش نقل قول میکنه که جنگیدن توی جنگ جهانی دوم و آزمایشات بمب اتمی راحت‌تر از زندگی با کلارنل همسرشه. پدر اد انگار پر بیرا هم نمیگفته. چون وقتی توی طول ویدیو راجع به کلارنل صحبت میکنیم میفهمیم که اصلا زن خوبی نبوده. اون توی خونه دائما به همسرش بد و بیراه و ناسزا میگفت. حتی به شغل اونم بی‌احترامی میکرد. میگفت توی شغل بیهوده‌ای داری و در کل همه چیز و همه کس برای کلارنل خوب نبود. واسه همین بعد از چند سالی که اختلاف مادر و پدر اد بیشتر میشه، بالاخره توی سال 1957 پدرش خونه رو رها میکنه و میره و بچه‌ها مجبور میشن پیش مادرشون زندگی کنن. اد در آینده میگه یکی از سخت‌ترین دوران زندگیم رو بعد طلاق مادر و پدرم پیش مادرم تجربه کردم. اون در ادامه میگه مادرم یه الکلی بود و از نظر جسمی و عاطفی همیشه منو مورد آزار و اذیت قرار میداد. اون همیشه منو بیشتر از خواهرام اذیت میکرد. انگار که مادرش وقتی اد رو میدید یاد همسر سابقش و زندگی مشترکی که شکست خورده میافتاد. بعد از طلاق مادر و پدرش انگار اد هم از نظر روانی به مشکل خورده بود. اون علاقمند شده بود به فانتزی‌های تاریک و دارک، مثل فانتزی‌های خشن جنسی و فانتزی‌های مرگ. برای مثال اون عروسک‌های خواهرش رو ور می‌داشت و با چاقو سر اونا رو می‌برید. یا اینکه از خواهرش می‌خواست که یه بازی باید انجام بدن. این بازی این شکلی بود که اون خواهراشو با چشم‌بند و طناب به صندلی می‌بست و میگفت ادای کسی رو در بیارید که داره عذاب میکشه. هر کی بهتر این کار رو انجام بده اون برنده بازیه. یا حتی بعضی وقتا قالیچه خونه رو ور می‌داشت و میپیچید دور خواهراش و بهشون میگفت بدون اینکه از کسی کمک بخواید خودتون رو آزاد کنید. همینطور اد توی 9 سالگیش شروع کرده بود به زنده به گور کردن گربه‌ها. حتی توی 13 سالگیش دیگه به زنده به گور کردن گربه‌ها قانع نبود و با چاقو اونا رو میکشت بعد دفنشون میکرد. حتی یکی از همکلاسیای اد میگه وقتی که کلاس دوم بودیم اون عاشق معلممون شد و بیرون خونه اونو تعقیب میکرد در حالی که سرنیزه نظامی پدرش هم توی دستاش بود. تک تک این رفتارها یه نوع سیگناله از اینکه خانواده و اطرافیان یه کاری برای این بچه بکنن. ولی توی این داستان اصلا قرار نیست کسی برای اد کاری بکنه. بعد از اینکه مادرش این رفتار عجیب و غریب اد رو میبینه به جای اینکه به اون کمک کنه اونو توی زیرزمین حبس میکنه و از بچه‌های دیگه سعی میکنه دور نگهش داره. اد توی یکی از مصاحبه‌هاش راجع به این قضیه میگه که مادرم منو توی زیرزمین حبس میکرد و من مجبور بودم شب تا صبح توی اون زیرزمین تاریک و ترسناک بمونم در حالی که کل خانواده توی طبقه بالا روی تخت خواب خوابیده بودن. وقتی که از مادرم میپرسیدم چرا این کارو با من میکنی میگفت میترسم که تو به خواهرات تجاوز کنی یا بهشون آزار جنسی برسونی. اد توی ادامه مصاحبهش میگه مادرم همیشه به من توهین میکرد. میگفت تو توی زندگی به هیچ جایی نمیرسی و هیچ زنی پیدا نمیشه تو دنیا که عاشق تو بشه و جمله آخرش رو دائما تکرار میکرد. خب توی پرونده های جنایی اینو فهمیدیم که اگه مادر توی خونه رفتار خوبی با بچه ها نداشته باشه اثر فوق العاده منفی روی بچه ها میذاره. مخصوصا که اون بچه دچار اختلالات روانی هم باشه. این پرونده دقیقا منو یاد پرونده قبلیمون دونالد گسکینز میندازه که این بالا ویدیوش میاد میتونید بعداً ببینید. اون هم توی کودکیش زیر فشارهای مادرش بود که در آخر تبدیل شد به کثیف‌ترین و بدترین قاتل سریالی که یه قبرستان شخصی برای خودش داشت. بگذریم.
آزار و اذیت‌های مادر اد همین جور ادامه پیدا میکنه تا در نهایت کاملا از مادرش متنفر میشه. تصمیم میگیره توی سن 14 سالگیش از خونه فرار کنه و دنبال پدرش بگرده تا ادامه زندگیش رو با اون شروع کنه. توی اون دوران پدرش توی ونایز کالیفرنیا زندگی میکرد و اد هم میره پیش پدرش تا یه مدتی پیش پدرش زندگی کنه. پدر اد اون زمان یه زندگی جدیدی تشکیل داده بود و با یه خانومی ازدواج کرده بود. طبیعتاً پدرش وقتی اختلالات اد رو میدید دوست نداشت زندگی جدیدش خدشه‌دار بشه. حتی همسر جدیدش یه بار میاد و میگه اد به من استرس وارد میکنه و حالمو بد میکنه. به همین دلیل پدرش هم مجبور میشه اونو از خونه بیرون بندازه و بهش میگه اگه جایی نداری بری میتونی بری خونه پدر بزرگ مادر بزرگت زندگی کنی. ولی بچه اینجا هم یه مشکلی وجود داشت. اد توی آینده میگه مادر بزرگم هم دقیقا مثل مادرم بود. تمام اون توهین‌هایی که مادرم با من میکرد و مادر بزرگم هم با من انجام میداد و انگار که مادر بزرگم نسخه دوم مادرم بود. روزا میگذشت و اد توی مزرعه مادر بزرگ و پدر بزرگش زندگی میکرد و هر روز داشت خشمش بیشتر و بیشتر میشد. پدر بزرگ اد اون موقع تصمیم میگیره یه تفنگ کالیبر 22 به اد کادو بده تا با اون خرگوشا و پرنده ها رو شکار کنه و یه ذره حالش بهتر بشه. مادر بزرگ اد مخالف دادن این کادو به اد بود، ولی پدر بزرگش هر روز میدید که اد داره عصبانی تر میشه. اون میگفت بذار یه کاری بهش بدیم، با این شکار کردنها شاید حالش یه ذره بهتر بشه. همینطوری هم داره پرنده ها و حیوانایی که به مزرعه‌مون آزار میرسونه رو از بین میبره. ولی اد از همه جا طرد شده بود و به آخر خط رسیده بود. اون داشت توی ذهنش نفرتش رو از آدما بیشتر و بیشتر میکرد تا اینکه اولین زنگ جنایت اد به صدا در میاد. توی 27 آگوست 1964 وقتی که اد فقط 15 سالشه یه اتفاقی میفته که خشمش منفجر میشه. اون روز با مادر بزرگش توی آشپزخونه تنها بود و یه دعوا و درگیری بینشون شکل میگیره. جایی ذکر نشده بود که بس سر چی بود، ولی میدونیم که یه دعوای بزرگی بینشون شکل گرفته بود. وقتی که یه ذره دعواشون آروم میگیره اد میره اون اسلحه‌ای که پدر بزرگش بهش هدیه داده بود و ور میداره. وارد آشپزخونه میشه، پشت مادر بزرگش قرار میگیره و 3 تا گلوله به سر مادر بزرگش شلیک میکنه. اد فقط 15 سالشه. توی اون لحظه پدر بزرگش خونه نبود. اون رفته بود یه سری وسایل برای مزرعهشون بخره. اد روی مبل میشینه منتظر میمونه تا پدر بزرگش برگرده خونه. وقتی که پدر بزرگش میرسه به حیاط خونه و در حال خالی کردن وسایلای مزرعه بود، اد میره پشت در، یه گلوله هم به سر پدر بزرگش شلیک میکنه. اد در آینده میگه انگیزش از کشتن پدر بزرگش این بود که نمیخواست پدر بزرگش جسد همسرش رو ببینه و حمله قلبی بهش دست بده. در واقع اد ادعا میکرد که پدر بزرگش رو از روی علاقه کشته. بعد از این قتل اد با مادرش تماس میگیره و میگه من مادر بزرگ پدر بزرگ رو کشتم. حالا چیکار کنم؟ مادرش میگه یعنی چی که چیکار کنم؟ همین الان زنگ میزنی به پلیس و خودتو تسلیم میکنی. اگه این کارو نکنی من با پلیس تماس میگیرم و تو رو لو میدم. اد تصمیم میگیره حرف مادرش رو گوش کنه و با پلیس تماس میگیره و خودش رو تسلیم میکنه. پلیسا ادو دستگیر میکنن میبرن اداره پلیس، ازش بازجویی میکنن و میگن انگیزت از کشتن پدر بزرگ و مادر بزرگت چی بوده؟ اد توی جواب یه حرف بیمارگونه‌ای میزنه. اون میگه میخواستم بدونم مردن چه احساسی داره. البته که بعدها گفته شده احتمالاً این کار اد انتقام گرفتن از پدرش بوده. از اونجایی که این کار توسط یه بچه 15 16 ساله اتفاق افتاده بود، مقامات تصمیم میگیرن که اونو بفرستن به یه مرکز درمانی توی کالیفرنیا. جایی که کلی خلافکار و متجاوز اونجا بودن و بیماری روانی داشتن و تحت درمان قرار گرفته بودن. طبق گفته روانپزشکا اد پارانوید و روانپریشی داشت و توی اون محل هم با کلی از روانپزشکا ملاقات میکرد و صحبت میکرد تا روی بیماریش کار کنن و ازش تست هوش بگیرن. چیزی که قراره همه رو شوکه کنه و حتی ما رو هم شوکه میکنه اینه که بعد از گرفتن تست هوش متوجه میشن ضریب هوشی اد 136ه. یعنی اگه کسی این ضریب هوشی رو داشته باشه نابغه محسوب میشه. توی تست بعدی ضریب هوشی اد به 140 هم میرسه. یعنی فقط 2% مردم دنیا همچین ضریب هوشی رو دارن. همونطور که فهمیدیم اد بسیار باهوشه. اون توی مرکز روانی که بود از خودش رفتار خوب نشون میداد و شروع کرده بود رفیق شدن با کارکنان و
روانپزشکای اونجا، در حدی که میتونه دسترسی پیدا بکنه به پرونده های اون مرکز درمانی. این دسترسی به پرونده ها باعث شده بود که اد متوجه بشه قراره چه سوالایی ازش بپرسن یا اون باید چه رفتاری از خودش نشون بده که اونا بفهمن حالش خوب شده و دیگه برای جامعه هیچ ضرری نداره. پس اد بعد از فهمیدن این پلن‌ها شروع میکنه نقش بازی کردن. انقدر توی اون تست ها نمرات بالایی میگیره که در نهایت با اینکه 2 نفر رو کشته بود، توی سال 1969 وقتی که 21 سالش شده آزاد میشه و به جامعه برمیگرده. اد انقدر توی اون مرکز درمانی خوب برخورد کرده بود که حتی سابقه‌اش رو هم پاک میکنن. انگار که اد هیچ موقع توی زندگیش همچین کاری انجام نداده بود. اما وقتی که اد آزاد میشه، پزشکا بهش تاکید میکنن به خاطر آزار و اذیت‌هایی که مادرت انجام داده، دیگه پیش مادرت برنگرد و با اون زندگی نکن. اما اد بعد از کشتن پدر بزرگ و مادر بزرگش دیگه جایی نداشت که بره. اون فقط خونه مادرش رو داشت، مجبور بود برگرده اونجا و با مادرش زندگی کنه. انگار هزار توی تاریک زندگی اد جوری طراحی شده بود که در نهایت همه راه‌ها به مادرش ختم میشد. بچه‌ها یه چیزی رو که جا انداختم و تا یادم نرفته بهتون بگم، اد به جز ضریب هوشی بالایی که داشت، توی سن 15 سالگیش قدش 1 متر و 90 سانت بود و الانم که 21 سالش شده و آزاد شده، قدش رسیده به 2 متر و 10 سانت و 136 کیلو وزن. واقعا تبدیل شده بود به یه هیولای بزرگ. اد پیش مادرش رفته بود، اما روانپزشکا بهش گفته بودن هر از چنگایی باید بیا اینجا و یه تستی پیش ما بدی. هر سری هم که روانپزشکا ازش تست میگرفتن، بیشتر متوجه میشدن که اون حالش خوبه و هیچ خطری برای جامعه نداره، چون اد کمپر یاد گرفته بود که چجوری باید نقش بازی کنه. اد برای مدت کوتاهی توی کالج اجتماعی شرکت میکرد و مشاغل مختلفی انتخاب میکرد تا اینکه توی سال 1971 میتونه یه کار توی شرکت حمل و نقل برای خودش پیدا کنه. اد توی اون دوران رویای اینو داشت که یه افسر پلیس بشه، به خاطر علاقه زیادی که به اسلحه داشت. حتی میره تست میده تا یه پلیس بشه، اما توی تست به خاطر قد بلندش اونو رد میکنن. من خودم تا قبل این پرونده فکر میکردم هر چقدر که قدت بلندتر باشه و به اصطلاح گنده مونده باشی پلیسا قبولت میکنن، ولی اد به خاطر قد بلندش رد میشه. طبق منابع گفته شده اد داشت دائما با سربازای ایالتی دوست میشد و دور و بر افسرهای پلیس میچرخید. اونا هم اتفاقا با اد حال میکردن و لقب بیگ اد رو بهش داده بودن. اون دائما دور افسرهای پلیس سانتا کروز چرخ میزد و واقعا از ته دل عشق اینو داشت که افسر پلیس بشه. اما به خاطر قد بلندش که توی تست رد میشه و بهش میگن نمیتونی یه پلیس بشی، واقعا توی اون دوران له میشه و تمام آرزوهای اون زمانش از بین میره. اما اد دست از رویاهاش نمیکشید. اون تصمیم میگیره یه موتورسیکلت بخره که کپ موتورسیکلت‌های پلیس بود، با اون موتور چرخ بزنه و مثل پلیسا رفتار کنه. بنابراین اد داشت با موتورش گشت میزد و حال میکرد تا اینکه یه روز با یه ماشینی تصادف میکنه که از قضا مقصرم صاحب اون ماشین بوده. اد از ناحیه بازو و جمجمه آسیب میبینه و میتونه مبلغ $15,000 از صاحب اون ماشین خسارت بگیره. اد بعد از دریافت اون پول بلافاصله میره یه ماشین میخره که اتفاقا فوق‌العاده شبیه بود به ماشین گشتزنی پلیس. توی اون زمان اد دستش آسیب شدیدی دیده بود و نمیتونست کار کنه. واسه همین ذهنشو برده بود سمت کارهای دیگه و تفریحاتی که میخواست انجام بده. اد میرفته کنار ساحل و با ماشینش دور میزده تا اینکه متوجه تعداد زیادی دختر میشه که توی اون ساحل سوار ماشینای مختلف میشن و دور میزنن. به قول معروف اتو میزنن. اد هم تصمیم میگیره حرف زدنشو با دخترای مختلف توی اون ساحل شروع کنه و روابطشو با دخترها بهتر کنه. اد کاریزماتیک بود و خوب میتونست حرف بزنه، اما اعتماد به نفسش پایین بود و باید بیشتر با دخترها حرف میزد تا بتونه اعتماد اونا رو جلب کنه. اگه یادتون باشه مادرش همیشه بهش میگفت هیچ زنی توی دنیا پیدا نمیشه که عاشق تو باشه. اما مسئله‌ای که وجود داشت اون خشم و اون بیماری‌های روانی که از بچگی اد کمپر دچارش شده بود هنوز باهاش بود. حتی توی اون مرکز درمانی هم با تقلب کردن و نقش بازی کردن تونسته بود خودشو بی خطر نشون بده. اون هر لحظه ممکن بود برای جامعه خطرناک باشه. اون در حالی که دخترها رو سوار ماشینش میکرد توی ذهنش به خشونت و گرایش‌های خشنی که از بچگی داشت فکر میکرد.
چون توی همون لحظه شروع کرده بود به جمع‌آوری وسایل خطرناک مثل اسلحه، چاقو و دستبند. انگار که داشت توی ذهنش و ناخودآگاهش سناریوی قتل رو میچید. اد به سوار کردن دخترها ادامه میداد و دور میزد تا اینکه زنگ دوم جنایت‌های اد به صدا در میاد. اد با 2 تا دختر دانشجو از ایالت فرنسو به اسمهای مریان و آنیتا برخورد میکنه و بهشون پیشنهاد میده که سوار ماشینش بشن. اد به اونا گفت که میخواد اونا رو برسونه به خونه‌شون، اما هرگز این 2 تا دختر 18 ساله به مقصدشون نرسیدن. خانواده مریان و آنیتا سریعا نگران میشن و براشون پرونده مفقودی رد میکنن. اما توی 15 آگوست پلیسا سر یه زن رو توی منطقه جنگلی توی سانتا کروز پیدا میکنن. پلیسا بعد از تحقیقاتشون متوجه میشن سری که پیدا کردن متعلق به مریانه. متاسفانه پلیسا بعد از جستجو کردن اون منطقه هیچ موقع نمیتونن جسد آنیتا رو پیدا کنن. اد بعدها توی اعترافاتش میگه اول آنیتا رو با چاقو کشتم و بعدش رفتم سراغ مریان. اول خواستم اونو خفه کنم ولی موفق نشدم و در نهایت گلوی مریان رو با چاقو بریدم. بعد از کشتن این 2 نفر اد جسدشون رو به آپارتمانی که تازه اجاره کرده بود میبره. سر و دست اونا رو از بدنشون جدا میکنه و شروع میکنه به جسد تیکه پاره این 2 نفر تجاوز کردن. توی اواخر همون سال یعنی توی 14 سپتامبر 1972 آیکو 15 ساله توی ایستگاه اتوبوس نشسته بود تا به کلاس رقصش بره، اما اد اونو سوار ماشینش میکنه. آیکو متوجه نقشه تجاوز اد میشه و سعی میکنه از دستش فرار کنه، اما اد آیکو رو متوقف میکنه و دهن اونو با چسب میبنده. انگشتاشو داخل بینی آیکو میکنه تا به این وسیله اونو خفه کنه، اما وقتی که نتیجه نمیده شال آیکو رو ور میداره دور گردنش میپیچه و با این وسیله میتونه آیکو رو خفه کنه و بعد به جسد اون دختر 15 ساله تجاوز میکنه. بعد از تجاوز به جسد آیکو اونو میذاره پشت صندوق عقب ماشینش و به آپارتمانش میبره. سر و دست آیکو رو هم از بدنش جدا میکنه. 1 روز کامل با سر و دست آیکو که توی کیسه بود با ماشینش دور میزد و یادتونه میگفتم هر از چنگایی باید میرفت و پیش روانپزشکاش تست میداد. همون روز که با سر و دست آیکو داشت دور میزد میره پیش روانپزشکاش، تستش رو هم میده و قبول میشه و بعد سر و دست آیکو رو توی جاهای مختلف پخش میکنه. توی ژانویه 1973 اد یه دختر دیگه به اسم سیندی رو سوار ماشینش میکنه و با گلوله اونو به قتل میرسونه. در حالی که مادرش خونه نبود جسد سیندی رو به خونه مادرش میبره. اد جسد اونو تیکه تیکه میکنه و تیکه های بدنش رو توی اقیانوس میندازه، اما سر سیندی رو میبره توی حیاط مادرش و در حالی که رو به اتاق خواب مادرش بود دفن میکنه. اد کمپر بعدها توی مصاحبهش میگه دلیل این کار که سر سیندی رو جوری گذاشتم که رو به اتاق خواب مادرم باشه اینه که مادرم همیشه میگفت دوست دارم که مردم بهم نگاه کنن و انگیزش از این کار این حرف مادرش بوده. توی 5 فوریه 1973 اد کمپر با برچسب پارکینگ دانشگاهی که از مادرش گرفته بود وارد پارکینگ دانشگاه میشه. بچه‌ها همونطور که میدونید برای ورود به پارکینگ دانشگاه نیاز به یه سری برچسبه که شبیه کارت دانشجوییه و اد با این برچسب‌ها میتونه وارد پارکینگ دانشگاه بشه. اد وارد پارکینگ میشه و از قضا اون روز با مادرش یه دعوای سنگینی هم داشته و به خاطر همین فوق‌العاده عصبی بود. توی ذهنش به خودش میگه اولین دختر خوشگلی که دیدم و باید بکشم. بالاخره اد 2 تا دختر میبینه به اسم روز و آلیس که هر دوشون هم خوش قیافه بودن. اد میگه که من مجذوب اون 2 تا دختر شده بودم. بنابراین اونا رو سوار میکنه و برخلاف همیشه در حال رانندگی به جفتشون شلیک میکنه. اون به یه بنبست میرسه و جسد اونا رو تیکه تیکه میکنه و تیکه هاشون رو میندازه جاهای مختلف. توی مارس همون سال یه سری از تیکه های این 2 تا دختر توسط کوهنوردا نزدیکی بزرگراه شماره 1 پیدا میشه. بعد از اینکه کوهنوردا تیکه های بدن رو میبینن بلافاصله با پلیسا تماس میگیرن. اما توی همون زمانی که اد کمپر قتل‌های خودش رو شروع کرده بود 2 تا قاتل سریالی دیگه هم به اسم جان فریژر و هربرت مولینز قتل‌های خودشون رو توی همون منطقه شروع کرده بودن. همین باعث شده بود که خبرگزاری‌ها به منطقه سانتا کروز لقب شرم‌آور پایتخت قتل جهان رو بدن و همینطور مطبوعات به قتل‌های اد کمپر
لقب قاتل همکار یا قصاب همکار رو داده بودن. بنابراین اد توی آوریل سال 1973 دوتا قتل آخرش رو برگریزونترین قتلش رو انجام میده. اون روز جمعه بود و اد به خونه مادرش میره. طبق گفته اد یه دعوای سنگینی بین اون و مادرش شکل میگیره و بعد از دعوا مادرش میره اتاق خوابش تا بخوابه. حدس میزنیم که اد کمپر دیگه نمیتونسته جلوی خودش رو بگیره. انگار که سالهای سال توی ذهنش همچین روزی رو بازسازی میکرد تا فرصتی پیدا کنه و برای همیشه مشکلش رو با مادرش حل کنه. اون میره بالا سر مادرش و در حالی که مادرش خواب بوده با یه چکش تا حد مرگ مادرش رو کتک میزنه و بعد مثل بقیه قربانیاش مادرش رو تکه تکه میکنه. اون یه کار شرم‌آوری هم انجام میده. اد به سر مادر خودش تجاوز میکنه. چیزی که خودش اعتراف کرده و گفته با سر مادرش رابطه دهانی برقرار کرده. بعد از تجاوز به سر مادرش سر اونو روی شومینه میذاره و به عنوان تخت دارت ازش استفاده میکنه. از اونجایی که مادرش همیشه بهش زخم زبون میزد، اون حنجره و زبون مادرش رو از جا در میاره و میندازه توی محل دفن زباله. بعد از این کارهایی که با مادرش انجام میده، تصمیم میگیره به دوست صمیمی مادرش یعنی سالی زنگ بزنه و اونو برای شام دعوت کنه. بنابراین منتظر میشینه تا سالی بیاد خونه. سالی میرسه و بعد از مدت کوتاهی که از ورودش میگذره، ادونو خفه میکنه و جسدش رو داخل کمد پنهان میکنه. به گفته اد توی اوایل همون شب هم با جسد سالی رابطه جنسی برقرار میکنه. بنابراین اد کمپر فردای اون روز با ماشین سالی از منطقه فرار میکنه. یه مدت طولانی با ماشین سالی فرار میکنه و بعد میرسه به یه منطقه‌ای که ماشین اجاره میدادن. یه ماشین جدید اجاره میکنه و به مسیر خودش ادامه میده. اون 18 ساعت رانندگی میکنه و تنها برای زدن بنزین و نوشابه خریدن متوقف میشه. اون تمام وقت به سمت شرق رانندگی کرد تا اینکه به کلارادو رسید. اون تصمیم گرفت توی 23 آوریل دقیقاً مثل زمانی که 15 سالش بود و پدر بزرگ مادر بزرگ خودش رو کشته بود با پلیسا تماس بگیره و همه چی رو اعتراف کنه. اولش پلیسا حرفشو باور نکردن چون همونطور که قبلتر گفته بودم اون هیچ سابقه‌ای نداشت و سابقه‌شو از اداره پلیس پاک کرده بودن و از اونجایی هم که اد دوست داشت پلیس بشه، خب بهش لقب ادبیک رو داده بودن دیگه، با همه افسرهای پلیس هم رفیق بود، واسه همین حرفشو باور نمی‌کردن. اد شروع میکنه میگه من همون قاتلیم که این قتل‌های اخیر رو انجام داده. بالاخره پلیسا با شک و تردید میان و دستگیرش میکنن و به اداره پلیس میبرن تا ازش بازجویی کنن. در حالی که پلیسا دارن ازش بازجویی میکنن، اون شروع میکنه اثبات کردن تمام شواهدی که ثابت کنه اون این قتل‌ها رو انجام داده. اداره پلیس کاملا شوکه شده بود و برگاشون ریخته بود از اینکه این همه مدت اد جلوی چشماشون بود و این همه قتل انجام داده بود. تازه اونا میفهمن که قاتل همکار یا همون قصاب همکار اد کمپره. این بازرسای پرونده رو میبره مکانهایی که تیکه های بدن قربانیاشو انداخته بود یا دفنشون کرده بود. اد توی آپریل سال 1973 دستگیر شد و مجرم شناخته شد. قبلا که توی سن 15 سالگیش مادر بزرگ پدر بزرگ خودشو کشته بود که هیچ، الانم توی سن 24 سالگیش 6 تا زن دانشجو، مادر خودش و بهترین دوست خانوادگیشون رو به قتل رسونده بود. اد کمپر به 8 فقره قتل درجه 1 متهم شد. اون به خاطر جنایت‌های خودش توی اکتبر سال 1973 دستگیر میشه و توی نوامبر سال 1973 یا همون آذر 1352 برای تمام اتهاماتش توی دادگاه متهم شناخته میشه. وقتی که دادگاه‌های اد تشکیل میشه، خود قاضی بهش میگه باید چه جور حکم و قصاصی برات در نظر بگیرم، خودت بگو. اد میگه که لیاقت من شکنجه کردن تا سرحد مرگه، اما قاضی حکمش اعدام نبود. قاضی به اون 8 بار حبس ابد میده که قرار نیست تا آخر عمرش آزادانه زندگی کنه. بنابراین اد هنوز زنده است و مدتی توی یه مرکز پزشکی توی کالیفرنیا مشغول به زندگی و گذروندن حبسش بود. اد کمپر توی 25 ژانویه 2017 یعنی 7 سال پیش آماده شده بود تا درخواست آزادی مشروط خودش رو اعلام بکنه. هیئت آزادی مشروط کالیفرنیا بی سر و صدا اونو از آزادی مشروط محروم کردن.
حتی توی جلسه آزادی مشروط هم اد کمپر تمام اعترافاتی که انجام داده بود و پس میگیره و میگه اون موقع بالغ نبودم و الکی این اعترافات رو انجام دادم. حتی یه سری مدارک جور میکنه که بگه از سر جنون عقلی و بیماری‌های روانی این قتل‌ها رو انجام دادم. اما از اون طرفم برخی گزارشات از طرف مقامات نشون میداد که احتمال داره اد کمپر آدمخوار باشه و بخشی از بدن قربانیاشو خورده باشه. اما همش احتمال و منابع مختلف چیزای مختلف میگن و ما مطمئن نیستیم که اون آدمخواری هم کرده یا نه. الان اد کمپر توی زندان 75 سالشه داره به زندانیای دیگه علوم کامپیوتری تدریس میکنه و خودش میگه به طور معمول نامه طرفداراشو که براش میفرستن و توی زندان جواب میده و امسال هم یعنی توی سال 2024 فرصت اینو داره که درخواست آزادی مشروط بده و مشخص نیست که به درخواست آزادی مشروطش جواب مثبت بدن یا منفی. اد کمپر مشخص نیست که امسال آزاد بشه یا هنوزم قراره توی زندان بمونه. اد کمپر اونقدر کاریزماتیک و بلد نقش بازی کنه، مثل 15 سالگیش که توی اون مرکز درمانی نقش بازی کرد. وقتی که مصاحبه‌هاش میاد بیرون، یه سری مردم با اینکه کلی جنایت انجام داده دلشون براش میسوزه و طرفدارش میشن. حتی مجری که باهاش مصاحبه کرده بود هم میگه من از اد بدم نمیاد، ازش خوشم میاد. همونطور که میدونیم اد کمپر ضریب هوشی 140 رو داشت و جزو نابغه های دنیا محسوب میشد. اگه یه مسیر درستی توی زندگیش پیش میگرفت میتونست کارهای بزرگی توی دنیا انجام بده و اون موقع بود که لیاقت طرفدار رو داشت. اما اون یه مسیر دیگه رو پیش گرفت و این بده. به پایان پرونده معروف و خفن اد کمپر رسیدیم. بچه‌ها دمتون گرم که ویدیوها رو نگاه میکنید. نظراتتونم حتما با من به اشتراک بذارید. اگه تا اینجای ویدیو با من همراه بودی منو سابسکرایب کن که بزرگترین حمایت رو از من میکنی. امیدوارم همیشه پر انرژی و خفن باشید. تا یه اپیزود خفن دیگه، خدافظ.